امشب در 24 اتحاد یا اختلاف، آینده حمایت از اوکراین در مرکز گفتگوهای کنفرانس امنیتی مونیخ. Come to a reasonable settlement between Russia and Ukraine, and we also believe جی ونس میگه آمریکا معتقد توافق بین روسیه و اوکراین امکان پذیره. تاکید وزیر خزانه‌داری آمریکا به اعمال فشار حداکثری بر جمهوری اسلامی. اسکات بسنت گفته واشنگتن به دنبال کاهش صادرات نفت ایران به 100,000 بشکه در روده. همزمان با گزارش‌ها درباره از سرگیری تولید موشک سوخت جامع توسط جمهوری اسلامی، واشنگتن پست میگه اسرائیل آماده است در صورت شکست فشارهای دیپلماتیک بر تهران تأسیسات هسته‌ای ایران رو بمباران کنه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. کنفرانس امنیتی مونیخ در حالی کارش را آغاز کرده که رویکرد ایالات متحده در قبال موضوع اصلی این کنفرانس یعنی جنگ اوکراین بسیار متفاوت‌تر از دوره پیشه. جی ونس معاون رئیس جمهوری آمریکا در این نشست از رهبران اروپایی خواسته تا جلوی مهاجرت غیرقانونی به این قاره را بگیرن. او در ادامه بر مطالبه آمریکا برای افزایش هزینه‌های دفاعی ناتو تاکید کرده و گفته که این پیمان نظامی باید بار بیشتری در اروپا بر دوش بگیره تا آمریکا بتونه بر چالش‌های شرق آسیا متمرکز بشه. درباره اوکراین و روسیه آقای ونس گفته آمریکا معتقد امکان دستیابی به توافقی برای پایان دادن به این جنگ وجود داره. ما اینجا در این کنفرانس دور هم جمع شدیم برای گفتگو در مورد امنیت و خب به صورت نرمال این تهدیداتی که وجود داره بر اساس امنیت خارجی ما خیلی ها اینجا هستن و خب در دولت ترامپ کاملا خیلی نگران هستن در امنیت اروپا و ما فکر میکنیم که ما میتونیم به یک توافقی برسیم بین روسیه و اوکراین و فکر میکنم که خیلی مهم هست در سالهای گذشته برای اروپا که افزایش بده برای اینکه در حوزه دفاعی خودش بیشتر تلاش بکنه. و تهدیدی که من خیلی نگران هستم روسیه، چین یا هیچ بازیگر دیگه نیست. چیزی که من نگرانش هستم تهدید از درون هست. خب این ارزش‌های اصولی اروپا که خب ما در ایالات متحده هم اونها رو از ارزش‌هاش قائل هستیم. می‌بینیم که خب وقتی ایشون در تلویزیون رفتن و خوشحال شدن که دولت رومانی کل انتخابات را از بین برد و ایشون هشدار داد که بر اساس برنامه پیش نرفت و ممکنه همین اتفاق در آلمان هم بیفته. وقتی که این بیانیه ها شوکه کننده است برای آمریکایی ها، برای سالها به ما گفته شده که هر چیزی که ما حمایت میکنیم به اسم ارزش‌های دموکراتیک مشترک ما هست، هر چیزی، چه حالا سیاست ما در اوکراین و خب این سانسور دیجیتالی که ساخته شده به عنوان یک مسئله‌ای برای اینکه دموکراسی رو بلوک بکنه. وقتی ما ببینیم که این دادگاه‌ها انتخابات رو کنسل میکنن و مقامات میگن که بقیه رو میخوان کنسل بکنن و فکر میکنم که جی ونس بود معاون رئیس جمهوری آمریکا 2 روز بعد از اون که پیت هکست وزیر دفاع آمریکا هم گفت عضویت اوکراین در ناتو رو به عنوان بخش از راه حل جنگ روسیه با اوکراین نمیدونه. ولادیمیر زلنسکی در نشست مونیخ بر اتحاد اروپا، اوکراین و آمریکا تاکید کرد و خواهان کمک به کیف برای تدارک ارتشی 1.5 میلیون نفری در برابر روسیه شد. قبل از هر چیز من فکر می‌کنم که آمریکا باید در کنار اروپا از اوکراین حمایت کنه. این یک پیام سیاسی خواهد بود، نه فقط حتی از لحاظ نظامی، نه به خاطر شمار سربازان. از نظر سیاسی این خیلی مهمه که ما در کنار هم بایستیم و وقتی که این تضمین‌های امنیتی از جانب آمریکا و اروپا باشه، اینها باید یک پارچه باشه. این اول. نکته دوم، همونطوری گفتم مهم نیست که این نیروها از چه کشوری باشن. به هر ترتیبی ما نیاز داریم به 1.5 میلیون سرباز. خبرنگارمون احمد صمدی از محل برگزاری نشست امنیتی مونیخ هست. شهر مونیخ با ماست. احمد، جای تعجبم نداره کنفرانس امنیتی مونیخ به شدت زیر سایه جنگ اوکراین و روسیه قرار داره، اما رویکرد مهمترین شریک امنیتی اروپا یعنی ایالات متحده خیلی الان متفاوت است در مورد این جنگ.
بله کاملا متفاوته و باعث تعجب شد امروز در مونیخ هم رسانه‌ها هم سیاستمداران واقعا تعجب کردن که چه رویکرد جدیدی رو ایالات متحده داره اینجا اتخاذ میکنه، ارائه میده. صحبتی از این که باید از اوکراین حمایت بشه، از امنیت قاره اروپا باید دفاع بشه، این صحبت ها نبود و دیدیم که آقای جی دی ونس حتی اومد و در مسائل داخلی کشورهای اروپایی دخالت کرد و صحبت کرد و این باعث شد که مثلا نشریه مثل دیولت بنویسه که از آقای جی دی ونس به عنوان کلانتر یاد ببره، یه کلانتر او در قامت کلانتر اومده اینجا داره صحبت میکنه. و انتقادات دیگه هم شد نسبت به اینکه خب مثلا در خصوص موضوع اصلی اوکراین که خب تهاجم به این کشور بوده و الان بیش از 20% از خاکش در اختیار روسیه هست صحبتی نمیشه و این نگرانی وجود داره که ایالات متحده بخواد چشم بپوشه به اشغالگری روسیه و بخواد که همینجوری اوکراین رو تقدیم کنن به روسیه و اگر چه این اتفاقی بیفته خب اروپایی‌ها نگرانی به جای هم دارن، چون معتقدن که روسیه اگر چه این اتفاقی بیفته میتونه که این کار رو برای دیگر کشورهای اروپایی هم تکرار بکنه. خبرهایی که دیروز اومد بیرون و دستگاه اطلاعاتی آلمان مجددا اون رو در واقع بازنشرش دادن این هستش که تا سال 2029 این امکان وجود داره که روسیه به آلمان حمله بکنه و این میتونه درباره دیگر کشورهای اروپایی هم تکرار بشه و بر همین اساس هم خیلی تاکید دارن که حتما باید یک سیاست هماهنگ و منسجم و یک پارچه‌ای مقابل روسیه و مسئله اوکراین اندیشیده بشه. ولی خب دیدیم که ظاهرا ایالات متحده این چنین قصدی رو نداره و به خاطر همین هم بود که آقای فرانک والتر اشتاینمایر رئیس جمهور آلمان آقای دونالد ترامپ رو به بی‌ملاحظگی متهم کرد و گفت کارهایی که داره انجام میده به نوع بیقانونی هست و نمیشه که در نظم نوینی که درست شده و بر سر اون و معیارها و ارزش‌های اون توافق شده بخوایم که یک کار در خلاف جهت آب حرکت کرد و این نظم رو به هم زد و به این صورت اگر چنین اتفاقی بیفته ممکن هستش که دیگر کشورها و دیگر بازیگران هم بخوان که این نظم رو به هم بزنن و بر همین اساس هم خیلی انتقاد شد. ولی با این حال نکته اساسی این بود که تاکید همگان بر این بود که کشورهای عضو ناتو باید هزینه‌های دفاعیشون رو بالا ببرن. هم رئیس جمهور آلمان برای این نکته تاکید داشت، هم دبیرکل ناتو او تاکید داشت که خیلی کم دارن هزینه میکنن و الان فراتر از این ارقامی که الان دارن کشورهای عضو ناتو دارن هزینه میکنن باید بیش از این باشه. اما در خصوص مسئله گفتگوهایی که خب امروز یک خبری اومد که آقای دونالد ترامپ گفته که گفتگوهایی در سطح عالی در مونیخ انجام خواهد شد، سه جانبه بین روسیه، اوکراین و ایالات متحده. ولی خب این خیلی تعجب برانگیز بود. با این حال یک واکنشی نشون داده شد و اون هم این بود که وزیر امور خارجه آلمان خانم بیربوک واکنش نشون داد و گفت نمیشه که صلح ساختگی ایجاد کرد. اگر صلح ساختگی بخوایم انجام بدیم، یعنی منظورش این است که صلحی باشه که مبنا و اساس نداشته باشه و بر اساس معیارهای بین‌المللی نباشه و کسی که متجاوز هست پذیرفته نشه که متجاوز هست، این اتفاق میتونه برای دیگران هم بیفته و حتی برای خود ایالات متحده هم میتونه اتفاق بیفته. خب بر همین اساس هم به نظر نمیاد که سر این موضوع فعلا بخوان که شرکایی که در دو سوی آتلانتیک قرار دارن به یک توافق خاصی دست پیدا بکنن. البته این خب میدونیم که اینجا اتفاقی نمیفته، اینجا توافقی نمیشه، ولی خب اساس و گفتگوهاش در اینجا پایه‌هاش نهاده میشه و بعدها در گفتگوهایی که در آتی انجام میشه راجع به اون صحبت میکنن. خب موضوعات دیگه هم بود فرداد، اگر وقت داریم من راجع به اونها هم توضیح بدم که مسئله مربوط به چالش‌هایی که در خاورمیانه هستش، امنیت اسرائیل هست. موضوع مهمتر از اون چیزی به اسم جمهوری اسلامی که خب اونجا عامل بی‌ثباتی هستش. در این خصوص هم قرار هست گفتگوهای انجام بشه، پنل‌های برگزار میشه که یکی از اون پنل‌ها رو هم مسیح النجات در شرکت خواهد کرد که اساساً به طور خاص به موضوع هسته‌ای ایران پرداخته خواهد شد و خب این نکته بسیار مهمی هستش که دیدیم در روزهای گذشته هم خبرهای مبنی بر این بود که حالا اسرائیل داره شبیه سازی میکنه، تمرین میکنه هم به تأسیسات هسته ایران رو. به نظر میاد که اتفاقات مهم دیگه هم در هفته‌ها و ماه‌های آینده رخ خواهد داد که ممکنه مبناش در گفتگوهای باشه که در کنفرانس امنیتی مونیخ داره انجام میشه.
احمد به شکلی در واقع در همین سوال اولم بهش اشاره کردیم، روشن هستش که رویکرد دولت ایالات متحده آمریکا، دولت جدید آقای ترامپ بیشتر بر این هستش که نمیخواد خیلی وارد منازعات بین‌المللی بشه، به خصوص در جایی مثلا مثل اوکراین، به خصوص اگر هزینه مالی و نظامی هم برای آمریکا داشته باشه. این فراتر از تنش‌های لفظی چقدر واقعا این تنش رو میشد در خود داخل کنفرانس هم دید بین طرف‌های اروپایی و آمریکایی؟ اینو باید بگم که جدی گرفتن، یعنی کشورهای اروپایی این موضوع رو جدی گرفتن و بر همین موضع هستن که ایالات متحده ممکن هستش که پشت کشورهای اروپایی رو خالی بکنه. آلمانی‌ها در هفته‌های گذشته معتقد بودند که دموکراسی که به طور خاص در آلمان وجود داره با کمک ایالات متحده بوده و خواهان این بودند که ایالات متحده این نقش خودش رو حفظ بکنه. اما در 2-3 روز گذشته در صحبت‌هایی که الان کشورهای اروپایی مقامات رسمی می‌کنن، بر این نکته تاکید می‌کنن که ایالات متحده نمی‌خواد حامی دموکراسی باشه و حتی به نوعی داره تضعیف می‌کنه این رو، و تضعیف رو هم اینگونه معنا می‌کنن که مقاماتی مثل آقای ونس یا آقای ایلان ماسک میاد و از گروه‌های راست افراطی که به هر حال خط قرمز هست در کشورهای اروپایی از ما حمایت میکنه و بر همین اساس هم به نظر میاد که خب این تهدیدات و این گونه رفتارهایی که داره از سوی دولت آمریکا و شخص به طور خاص آقای ترامپ داره انجام میشه جدی گرفته میشه. ممنونم از تو. خبرنگارمون احمد صمدی از محل برگزاری نشست امنیتی مونیخ. یک ویدیو رسیده به ایران اینترنشنال نشون میده تعدادی از پناهجویان ایرانی در آمریکا به طور غافلگیر کننده و با قل و زنجیر اخراج و به پاناما منتقل شدند. این پناهجویان دسترسی به پول، اینترنت و سیم کارت ندارن و میگن شواهد حاکی از اینه که مقامات مهاجرتی بنا دارن طوری با این قضیه برخورد کنن که انگار اونها اصلا به آمریکا وارد نشدن. به بهونه این که ما رو دارن انتقال میدن به کمپ تگزاس، به خاطر این که کمپ کالیفرنیا پر شده، ماها را قل و زنجیر کردن، دستا رو به هم بستن، 3 دور زنجیر دور کمرا بستن، دستا تکون نمیخورد، پابند داشتیم، بچه ها، زن، مرد، همه همینطوری بودن. ما را بردن به آرمی امریکا بدون اینکه هیچ دیپورتی امضا کرده باشیم. دیدیم سوار یه هواپیمای آرمی فورس کردن. بعد از اینکه پیاده شدیم هممون از اونجا دیدیم روی پلیسا زده پاناما، اونا هیچ جوابی نمیدادن. کلی خبرنگار نصف شب وایساده بود ولی اجازه حتی ندادن ما با خبرنگارا. آرتمیس قاسمزاده یکی از پناهجویان اخراج شده که در ویدیو هم دیدید همین الان از پاناما به ما پیوسته. خانم قاسمزاده، یک تصویری به ما بدید که دقیقاً چه اتفاقی براتون افتاد؟ کی به ایالات متحده رفتید؟ وضعیتتون چه بود اونجا و چه شد که شما رو به پاناما فرستادن؟ سلام به همگی، خسته نباشید. اینطوری بود که حالا پناهجویایی که همراه هم هستیم 12 ایرانی هستیم. تعداد روزایی که اومدیم ورود زدیم با هم متفاوت بوده. پناهجویایی هستن که قبل از آقای ترامپ حتی وارد شدن. به وعده این که ما رو اومدن دنبالمون، اسم ما رو خوندن بین پناهجوهای هندی، پاکستانی و جاهای دیگه و هرچی ما صحبت کردیم که ما کجا داریم انتقال پیدا میکنیم، به ما گفتن که به کمپ بعدی یعنی تگزاس دارید انتقال پیدا میکنید. بعد از اینکه نگاه کردیم رسیدیم به آرمی و سوار هواپیمایی شدیم که هیچ اطلاعاتی به ما نمیدادن که ما دقیقاً پرواز به کجاست. و بعد از تقریباً 6-7 ساعتی که روی هوا بودیم با دسته بسته، پاهای بسته، ولی تاکید میکنم که بچه‌ها رو نبسته بودن. اینو بگم وقتی هواپیما نشست ما بازم سردرگم بودیم. قبل از اینکه ما رو از هواپیما به سمت پایین بیارن همه زنجیرها رو باز کردن که کسی نفهمه داخل هواپیما چطور بوده. و پس از خروجم روی پیراهنا دیدیم که فقط آرم پاناما خورده و فهمیدیم داخل پاناما هستیم، ولی نه برگه دیپورتی امضا کردیم نه مشکلی داشتیم. و همینطور که امریکا میگه داره پناهجوهای غیرقانونی که مشکل دارن و داره تخلفاً اخراج میکنه، ما داره تخلفی اصلا نبودیم. یعنی با زن و بچه ها، زن مجرد و حتی بچه هایی بودن که همراه ما. میتونم بپرسم چند نفر ایرانی تبار هست بین شما؟ ما 12 نفر هستیم. و همتون در کالیفرنیا بودین؟ و همه در کمپ کالیفرنیا، در یک کمپ بودیم ما رو انتقال دادن دقیقاً به اینجا. آیا محدوده زمانی که اونجا بودید مشابه هست یا مثلا بعضیاتون زودتر اومده بودین بعضیاتون دیرتر اومده بودین؟ چند وقت داخل این از فاصله زمانی 1 ماه.
از فاصله زمانی 1 ماه بودن بچه‌ها تا فاصله زمانی 5 روز. اصلا فاصله ها با هم متفاوت بود، ولی تاکید میکنم بچه‌هایی بودن که با حتی 5-6 روز، یعنی همزمان با مثلا بعضی از ما وارد شده بودن ولی به کمپ بعدی انتقال پیدا کرده و آزاد شده بودن، اینجور که ما فهمیدیم و باهاشون در تماس هستیم از اینجا. تو اون مدتی که در اردوگاه مهاجران در کالیفرنیا بودید، آیا به وکیل دسترسی داشتید؟ با هیچ شرکت وکالتی یا با هیچ وکیلی تماس گرفته بودین؟ صدای منو دارید؟ بله خانم قاسم زاده، پرسیدم که آیا در مدتی که در اردوگاه کالیفرنیا بودید دسترسی به وکیل داشتید؟ با وکیلی در ارتباط بودید؟ متاسفانه روی دیوارهایی که حالا ما داخل اون کمپ بودیم، کمپ کالیفرنیا، زده بود که دسترسی به وکیل میتونید داشته باشید، دسترسی حتی به تلفن تماس برای اینکه اسپانسری دارید میتونید داشته باشید. ولی اولا که اصلا ما با خانواده بودیم، اجازه دیدن خانواده ها را نمیدادن داخل کمپ، دسترسی به تماس نداشتیم به جایی و وکیلم 2 باری گفتیم ولی کسی گوش نکرد. گفتن صبحا میتونید وکیل بگیرید و همین دیگه. چقدر الان هنوز نگرانید که ممکنه پاناما مقصد آخر نباشه؟ آیا شما را احیانا بخوام به کشوری دیگر دیپورت بکنن؟ آیا تلاش خواهید کرد که الان که تو پاناما هستید دوباره اقدام قانونی بکنید برای بازگشت به آمریکا؟ ما به شدت تلاش کردیم، ایمیل هایی به سراسر کشورهای مختلف زدیم. ممنونم حالا از کسایی که ما رو به صورت خیلی وایرال کردن، ولی هنوز کمکی به ما نشده که کسی مستقیما به ما میتونه کمکی بکنه و کمکی هنوز دریافت نکردیم. حقیقتا خیلی نگرانیم، چون که حالا با خبرهای داخلی که از ایران داریم، ایران خیلی اعلام کرده که منتظر اینه که ما رو پس بگیره از پاناما و خیلی به صورت زوری از ما اثر انگشت میخوان، امضا میخوان که فقط ما رو دیپورت به خاک اصلی بکنن. و الان با شرایطی که پیش اومده حتی و ما بیشتر همه جا پخش شدیم، جون ما حتی میتونم بگم الان در حال حاضر 100% توی خطر هست و اینجوریه که میتونم بگم ما الان تقریبا 2 شب کلا نخوابیدیم و فقط به این فکر میکنیم که چیکار میتونیم بکنیم، چون که داخل هتل هستیم. از در اتاق که میریم بیرون آرمی هست، یعنی ما حتی سوار آسانسور نمیتونیم بشیم، یه طبقه یا یه طبقه بالا بریم پایین بیایم، اصلا اجازه هیچی نیست. و ما حتی وکیل پیدا کردیم، وکیل پانامایی اومده بود دیشب هتل، 2 ساعت منتظر بود ولی حتی اجازه دیدن ما رو بهش نداده بودن. امروز هم حتی خبردار شدیم که یک ایرانی تبار اومده به هتل درخواست داده ما رو ببینه و سکیوریتی گرفتتش و بازم نذاشتن. خطتون خیلی منقطع است، من عذرخواهی میکنم، هر از گاهی صداتون قطع میشه. الان که در پاناما هستید آیا میتونید از هزینه‌هاتون بر بیایید؟ این هتلی که هستید آیا خرجش رو دولت آمریکا داده؟ به چه صورتی است؟ بله، اینجایی که هستیم که به صورتیه که هتل به صورت رایگان به ما داده شده، غذا و همه چی هست. ولی اینکه بعد از این هتل، حالا که ما اجازه نداریم بریم بیرون، اینکه بعد از این هتل چه اتفاقی دقیقاً قرار ما رو تهدید بکنه، خطرش، ما واقعا هیچی نمیدونیم و تنها نگرانی ما دقیقاً همینجاست که نمیدونیم دقیقاً چه اتفاقی برای ما میفته و هنوز هیچ حمایتی از هیچ جای دنیا، از هیچ اتحادیه‌ای، هیچ کمک بشردوستانه‌ای هنوز دریافت نکردیم ما اینجا. ممنونم از شما. آرتمیس قاسم زاده، یکی از پناهجویان اخراج شده که الان در پاناما سیتی است. خواهش میکنم. فقط اگر ممکنه که صدای ما رو کل دنیا میشنون، تنها خواهشی که داریم با اتفاقاتی که افتاده، حالا کسایی که اخبارها رو دارن دنبال میکنن میدونن حسابی ما در خطر هستیم، فقط تنها خواهش ما حمایت، به ما کمک کنن. اگر کشور مقصدی هست که ما رو میتونه بهمون کمک بکنه، فقط کمک به ما بکنن. تنها خواهش عاجزانه ای. خانواده الان اینجا در کنار من نشستن، همه همراه با بچه‌ها، همه نگران، نه کسی میخوابه حقیقتا و همه نگرانن و کاری فعلا از دست ما بر نیامده. فقط ما کمک از کل کسایی که صدای ما رو میشنون میخوایم.
ممنونم از شما. میدونم که شرایط بسیار پیچیده، متشکرم از شما که در این وضعیت سخت با ما صحبت کردید. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی هم از واشنگتن به ما پیوسته. آقای آرامش، نمیدونم چقدر از صحبت‌های ما رو شنیدید. بسیار وضعیت تکان دهنده‌ای به نظر میرسه. اونطور که خودشون هم مدعی هستن پرونده کیفری هم نداشتن. چقدر به نظرتون بر اساس شواهد فعلی اقدام دولت فدرال قانونی میاد که یک عده رو از یک اردوگاه پناهجویان در کالیفرنیا مسترد بکنن به کشور ثالثی مثل پاناما؟ من متاسفانه صحبت‌هایشون رو نشنیدم، ولی از صبح این پرونده رو و این جریان رو دنبال کردم، کمی آشنا هستم باش. با این شروع بکنم که بگم خیلی متاسفم، واقعا دردناکه دیدن یک همچین صحنه‌هایی، به خصوص افرادی که با این همه امید آمدن اینجا، افرادی که در کشورهای خودشون مورد ظلم قرار میگیرن. اتفاقی که افتاده در این چند سال اخیر، این جنبشی که ترامپ و ترامپ و لاهیا درست کردن، آمده ظلم و ظالم بودن و حرفهای رکیک توییتری رو عملاً تبدیل کرده به سیاست گذاری. کلاً از این لذت میبرن بعضی‌ها که فکر میکنن این که بیان حالا شاخوشونه بکشن، زندگی یه عده زیادی رو بریزن اینطوری به هم. اتفاقا خوبه. حالا یه واژه‌های عجیب و غریبی مثل گلوبالیست که معنیش خودشون هم نمیدونن چیه، یا دیپ استیت که دقیقاً معنیش خودشون هم نمیدونن چیه، ولی عملاً معنیش روح قانونه و میخوان با اینا بجنگن. کلاً یک متاسفانه و باید جلوی این وایسا، فقط به خاطر اینکه یه عده صداشون بلنده یا در رسانه‌های اجتماعی قلدری و توهین میکنن، باید جلوی این قضیه وایساد، هم جلوی تصمیمات بد، هم جلوی سیاستگذاری بد. دوم، مسئله مهاجرت در این کشور مشکل داره، در اون شکی نیست. دولت بایدن و دولت‌های قبلی بسیار کوتاهی کردن سر مرز مکزیک، اما اون چیزی هم که ترامپ گفته دروغ محضه که میگه فقط و فقط میخواد بره دنبال کسانی که سابقه جزایی دارن. مگر کسانی که بهایی هستند، کسانی که مسیحی شدن، تغییر مذهب دارن، کسانی که از شکنجه یا از زندانها و از به قول معروف پرونده های مخوف سیاسی گریختن آمدن ایالات متحده، تعدادش هم آنچنان زیاد نیست. این حرفایی که بعضی‌ها میزنن که آره اینا همه پناهنده دروغ میگن، نمیدونم همه، کذب محض این حرف. اتفاقا اکثر قریب به اتفاق کسانی که در سیستم مهاجرتی گیر کردن آدمای صادقین. اکثر قریب به اتفاق یعنی اکثر قریب به اتفاقش یک عده بسیار کمیه. ولی اگه شما صبح و شب، میگم یه عده فقط زندگیشون روی سوشال میرسه، اگه صبح و شب شما دارید نگاه میکنید ببینید که اون مثلا یک چند نفر مثلا در فلان جا خلافی کردن، شما میلیون ها نفر مهاجر در این کشور دارید، اون 10 تا 100 تا 500 تا 2000 تایی که بسیار بدن گنده میشه دقیقاً برای همین. نکته اول. نکته دوم، این خشم و نفرتی که هست، من گهگاهی اصلا میبینم در همین برنامه‌ها یا در فضای اجتماعی، مثلا در خود ایران با یک خشم و نفرتی در مورد همسایه و هم نوع افغانستانی خودمون صحبت میکنن. و این چه جور صحبت کردن؟ همین حرف رو هم در مورد مهاجر مکزیکی میزنن، در مورد شخص رنگین پوست میزنن، در مورد شخص دگرباش میزنن. میگن اون مضحکه و مسخره بازی و ظلم و ظالم، با ظلم صحبت کردن در توییتر و پشت فلان اکانت ها قایم شدن، الان شده سیاستگزار و سیاست. چرا؟ چون امثال آقای ترامپ قضیه رو عادی کردن. بهش میگن لاتبازی اینترنتی. عادی کردن، هو کشیدن و توهین کردن و کاری که در سطح یک آدمی چیز که نیست دیگه، چه برسه به یک رئیس جمهور مملکت. این نکته اول. نکته دوم، چون میدونه از لحاظ قضیه مهاجرت بسیار دستش بازه، به خصوص مهاجرانی که اینجا هستند و به صورت غیرقانونی وارد کشور شدن. بله ممکنه کسی به صورت غیرقانونی وارد کشور شده، اما قول ترامپ و این مگا که میشه ترامپ اللهیا یا بگیم حزب اللهیای طرف ترامپ، اینا این بود که برن دنبال کسانی که قتل و غارت کردن، کسی که مهاجرت کرده اینجا غیرقانونی ولی آدم کشته، جنایت کرده، تجاوز کرده، دزدی کرده. الان کسانی که دارن میگیرن اینها معصومایی که آدمایی که به خاطر گیر نیافتادن تحت حکومت مخوف جمهوری اسلامی که میخواد عده رو به خاطر مسیحی بودن بگیره، ببنده، بزنه، شکنجه بکنه، بکشه آمدن اینجا. بس این با هم نمیخونه. از یه طرف به سیاست‌های ظالمانه و وحشیانه جمهوری اسلامی انتقاد میکنن، از یه جهت میخوان در رو ببندن به یک مقداری انسانیت و میگم اینطور هوچیگری و اینطور لاتبازی اینترنتی رو که آقای ترامپ رو انداخته، آدم خوششون میاد. میگم مضحک است.
اکثر اینها در یک کمپانی که سر در یک دولت که سر در کمپانی هم کار نکردن ولی فقط قلدر اینترنتی هستند و اینطور زندگی مردم. شما ببینید صحبت این خانم و صحبت‌هایی که من امروز صبح تا حالا شنیدم، اینا دردناکه، واقعا دردناکه و زندگی آدم‌ها رو داره تاثیر میذاره. عده بسیار زیادی که سال‌ها در این کشور زندگی کردن بدون اینکه حتی یک خطای پارکینگ یا یک خطای مثلا بگم 2 روز دیر بره سر کار، ماشینش جای خاصی پارک کنه، تیکت بگیره، یعنی حتی به قول معروف جریمه بشه، اونها هم دارن اذیت میکنن دیگه. چه برسه به اون دروغ بزرگی که گفت بله ما فقط داریم میریم دنبال جنایتکارا متجاوزین. کذب محض بود و خب از ترامپ هم بالاخره میبینه دیگه، میاد میگه و یه دیگه فقط پشتش دست میزنه. ممنونم. آرش آرامش شوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن. وزیر خزانه‌داری آمریکا گفته اگر فروش نفت جمهوری اسلامی به سطح دوران اول ریاست جمهوری دونالد ترامپ برگرده، ایران با بحران اقتصادی شدید روبرو میشه. اسکات بسنت در گفتگو با فاکس نیوز گفته واشنگتن میتونه حداکثر فشار اقتصادی رو بر حکومت ایران اعمال کنه و صادرات نفت ایران رو به 100,000 بشکه در روز برگردونه. بسنت همینطور گفته اقتصاد ایران در حال حاضر بسیار شکننده و با تورم بالا و کسری بودجه زیادی روبروه. اون هم در شرایطی که روزانه 106 میلیون بشکه 1.6 میلیون بشکه نفت صادر میکنه. سمیرا قرایی از وزارت خارجه به ما ملحق شده. سمیرا، اگر اونطوری که او ادعا میکنه واقعا بشه، چیزی نزدیک به 10% صادرات فعلی نفت ایران خواهد شد. دقیقاً 90% فرداد کاهش پیدا خواهد کرد. رقمی که آقای بسن در گفتگو با فاکس بیزنس اشاره کرده، اعلام کرده روزی 100,000 بشکه نفت، این از اون دور اول ریاست جمهوری آقای ترامپ هم کمتره. در اون زمان هم آقای ترامپ سعی کرد که صادرات نفت ایران رو به شدت کاهش بده، به نزدیک صفر برسونه. اون زمان صادرات نفت ایران بسیار بالا بود، برجام امضا شده بود، برجام پابرجا بود. الان بر اساس آماری که داریم، این آمار البته رسمی نیست به خاطر اینکه صادرات نفت ایران یک صادرات قانونی نیست که درست ثبت بشه تعداد بشکه نفتی که جمهوری اسلامی داره میفروشه، اما اون چیزی که آقای بسنت میگه و باقی شرکت هایی که رصد میکنند بازار نفت رو، میگن 1,500,000 تا 1,600,000 بشکه در روز الان جمهوری اسلامی به رغم تمام تحریمایی که در دولت ترامپ هم وضع شد داره نفت صادر میکنه. اگر این رقم رو بتونن به 100,000 برسونن، در دولت ترامپ دور اول اون عدد 200,000 بود، یعنی کاستن به عدد 200,000 رسیدن. الان معتقدند که میخوان این رو به 100,000 برسونن. باید دید که چطور میشه. به این دلیل روشن که الان صادرات نفت ایران به کشورهای مثل چین انجام میشه، اونجا کمپانی‌های کوچک اون رو میخرند. آقای بسن در گفتگویی که کرده نام هندوستان رو هم آورده، یعنی گفته که خریداران نفت ایران الان به جز چین هندوستان هم هستند. آقای مودی دیروز اینجا بود. روشن نیست که آیا آقای ترامپ یا افراد نزدیک به آقای ترامپ با آقای مودی در رابطه با خرید نفت ایران صحبت کردند یا نه، ولی نیاز به گفتگو وجود داره بین ایالات متحده و دول، حالا چین یا هندوستان یا هر کشور دیگری که نفت جمهوری اسلامی میخره، تو از این طریق اون تحریم ها بتونه بیشتر و بیشتر اجرایی بشه. تحریم هایی که وجود دارن ولی به درستی به اجرا گذاشته نمیشن. در دور اولی که آقای ترامپ تحریم های نفت ایران رو آغاز کرد در سال 2018 آمد برای 1 سال به 8 کشور معافیت‌های تحریمی داد. 8 کشور همچنان میتونستن بخرن تا خیلی بازار نفت به تلاطم نیفته. الان هیچ کدام از اون معافیت‌ها وجود نداره. تلاش دولت ترامپ اگر که بتونه با کشورهای مثل چین به یک نتیجه برسه، اون تلاش میتونه جواب بده. کما اینکه از روزی که یادداشت ریاست جمهوری رو هم امضا کرده، هم ما شاهد تحریم‌های نفتی بودیم، هم اتفاق مهم دیگری که هفته گذشته روز چهارشنبه افتاد، صدور اون یک معافیتی بود که ایالات متحده به عراق میداد برای واردات گاز و برق ایران که اون رو آقای ترامپ ملغا کرد و داریم میبینیم که چطور حقیقتا داریم به سمت تمامی مفاد اون کارزار فشار حداکثری میریم. ممنونم از تو سمیرا قرایی در وزارت خارجه. واشنگتن پست میگه بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل با دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا درباره راههای حمایت واشنگتن از حمله احتمالی اسرائیل به تأسیسات هسته ایران گفتگو کرده. منابع آمریکایی و اسرائیلی به واشنگتن پست گفتن اگر فشارهای دیپلماتیک تهران رو به توقف برنامه هسته‌ایش وادار نکنه، اسرائیل آماده است تأسیسات هسته‌ای رو
با یا بدون حمایت آمریکا بمباران کنه. واشنگتن پست با استناد به مقامات اسرائیلی و آمریکایی نوشته که اسرائیل میخواد از فرصت استفاده کنه و اگر ایران مدل لیبی رو برای کنار گذاشتن برنامه هسته‌ایش نپذیره، اسرائیل آماده است که تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی رو بمباران کنه. در همین حال CNN گزارش داده که داده‌های رهگیری کشتی‌ها نشون میده که یک محموله 1000 تنی از ماده شیمیایی سدیم پرکلورات که جزء اصلی سوخت موشک‌های میانبرد ایرانه، روز پنجشنبه در بندر عباس لنگر انداخته. بر اساس گزارش CNN این محموله که از چین ارسال شده نشان دهنده بازگشت ایران به تولید موشک‌های سوخت جامد بعد از حملات اسرائیل به تأسیسات موشکی. خبرنگارمون اردوان روزبه از روبروی کاخ سفید با ماست با جزئیات بیشتر در مورد این گفتگوها. چه میدونیم، چه میگه واشنگتن پست؟ اردوان، مهمترین مسئله که الان مطرح هستش اینه که اتفاقات از هر طرف داره میفته و این تنگنا هر لحظه داره تنگتر میشه برای جمهوری اسلامی، در حالی که گزارش واشنگتن پست و همچنین گزارش که امروز تایمز آف اسرائیل یعنی تاکید میکنه بر اینکه بنیامین نتانیاهو به دنبال استفاده بیچونه چرا از بهترین فرصت به وجود آمده هستش، تاکید دوباره است برای اینکه جزئیات بیشتری از مذاکرات مستقیم بنیامین نتانیاهو و دونالد ترامپ در ارتباط با ایران مطرح شده. المانیتور در گزارشی تاکید میکنه که هر دو رهبر کاملا توافق کافی در ارتباط با نحوه برخورد با جمهوری اسلامی رو دارن. گزارش تایمز آف اسرائیل همچنین اشاره میکنه اسرائیل با یک برنامه‌ریزی مشخص با توان مختلف، یعنی در واقع در سطوح مختلف داره آماده میشه. حمایت نظامی ایالات متحده آمریکا از سوخت رسانی و از کمک‌های هوایی و پشتیبانی تا کمک به حملات و یا اینکه فقط از توان حمایتی و پشتیبانی غیر نظامی آمریکا استفاده کردن و عملیات رو علیه مراکز هسته‌ای ایران انجام دادن. یادمون باشه که در حال حاضر تحویل بمب‌های سنگرشکن و بمب‌های سنگین به اسرائیل انجام شده و نتانیاهو آمادگی اینو داره که اگر آمریکا همراهی نکنه باز همچنین عملیاتی رو انجام بده. تمام تدارکات بر این منوال هستش که جمهوری اسلامی بپذیره، در واقع نپذیره که بخواد به یک توافق در واقع متفاوت‌تر از برجام در سال 2015 برسه. و همین دلیل هستش که در حال حاضر گزارش‌های رافائل گروسی هم تاکید بر این مسئله داره که جمهوری اسلامی به نظر نمیرسه تمایلی داشته باشه که از خودش یک نشانه‌هایی برای صلح نشون بده. گویا اینکه پزشکیان بیش از این چراغ سبزی رو میداد، حالا علی خامنه‌ای ثابت کرده که چنین همیتی وجود نداشته و شاید تصوری بوده که بارها و بارها دموکرات‌ها گول اونو خوردن و سالها دوباره حمله به ایران و برخورد با فعالیت هسته ایران عقب افتاده. پیش‌بینی‌های لازم در حال حاضر داره میگه که آژانس در حال بررسی گزارش جامع هستش که باید به شورای حکام برسه. ایران در حال حاضر به گفته بعضی از گزارش‌ها دست کم دارای 250 کیلو اورانیوم غنی شده 60% هستش. این گزارش رو فراموش نکنید که CNN گزارشش تاکید میکنه که اون ماده که به ایران داره منتقل میشه ماده تولید سوخت جامد موشک‌های بالستیکه که مستقلاً فقط 1000 کیلو از اون میتونه دست کم 200 موشک بالستیک رو تامین بکنه. این به این معناست که جمهوری اسلامی در یک بازی موازی به هیچ وجه حاضر به عقب نشینی نیست. این به این معنا هستش که خود جمهوری اسلامی باعث شرایطی هستش که هر لحظه داره سخت‌تر میشه و توافق جهانی در ارتباط با اینکه جمهوری اسلامی نباید سلاح هسته‌ای داشته باشه بیشتر و بیشتر داره میشه. ممنونم. اردوان روزبه همکارم از روبروی کاخ سفید. شایان سمیعی کارشناس امنیت ملی هم از ویرجینیا به ما پیوسته. آقای سمیعی، به نظرتون این درس‌های این چنینی بیشتر فرستادن سیگنال هشدار به تهران هست یا واقعا احتمالاً اسرائیل چنین برنامه‌ای در سر داره؟ با درود به شما جناب فرزاد بسیار گرامی و مردم عزیز ایران، نه، این یک واقعیت. اسرائیل و ایالات متحده دیگه شوخی ندارن، برای اینکه میدونن جمهوری اسلامی در نقطه بسیار تضعیف شده ای قرار گرفته و از این مسئله میخوان استفاده بکنن. ضمناً آقای نتانیاهو همونجوری که شما فرمودید در گزارش ها به آقای ترامپ گفته چه با شما چه بی شما ما این کار رو انجام خواهیم داد. اون هم به این خاطر هست که پدافند هوایی جمهوری اسلامی رو مورد حمله قرار دادن و تقریبا از بین بردن. سیستم موشکی و سیستم پهپادی جمهوری اسلامی رو نشون دادن که ببر کاغذی است، کاری نیست. پس این توانمندی رو دارن. ضمناً بمب‌های
بسیار قوی رو هم که از ایالات متحده دریافت کردن. تنها چیزی که باقی میمونه توانمندی سوخت رسانی در آسمان هست که من بعید میدونم که ایالات متحده نخواد از این حمایت بکنه. پس جمهوری اسلامی داره دنیا رو به چالش میکشه و فکر کرده که دولت آقای ترامپ به مانند دولت بایدن قدرت و علاقمندی به مماشات داره. ترامپ همچین علاقه‌ای نداره. ترامپ ضمناً برای جمهوری اسلامی یک در حقیقت تله‌ای رو گذاشت و یک دوراهی رو ایجاد کرد که ته هر دوش هم براش بن‌بسته. چقدر فکر میکنید با توجه به شناختی که از دولت آمریکا الان وجود داره، حرفایی که آقای ونس همینجا در کنفرانس امنیتی مونیخ شنیدیم پیشتر زد، واقعا در صورت یک رویارویی حاضر هست که خودش رو درگیر بکنه با ایران؟ ببینید آقای ونس در حقیقت این چالشی که اروپا رو مواجه کرد باهاش و اومد گفتش که شما باید یه مقدار خودتونم بجنبید، در حقیقت میخواست در زمینه امنیت بین‌المللی اروپایی‌ها رو یه هشداری بهشون داده باشه. و من فکر میکنم حالا ممکنه در برخی از پایتخت‌های اروپا حرفای ایشون زیاد جالب توجه نبوده باشه یا حتی ممکنه ما بگیم یه مقداری تند حرف زده، ولی من فکر میکنم ایشون آمده هشدار رو به اروپایی‌ها بده که شما اگر در مقابل نیروهای تهاجمی و سازمان‌ها و کشورهای حامی تروریست کوتاه بیایید، این مسئله از بین رفتنی نیست، به خودی خودش هم نمیره. در حقیقت من فکر میکنم که آقای ونس میخواست که اروپا رو به چالش استفاده از مکانیزم ماشه در مقابل جمهوری اسلامی بکنه و هشداری هم داده باشه که اگر همکاری نکنید این اتفاقی هست که خواهد افتاد. حالا هر چقدر اروپایی‌ها بخوان از در مماشات با جمهوری اسلامی در بیان یا بخوان با نیروهای مخالف جمهوری اسلامی هم سرسختی نشون. ممنونم از شما. شاهین سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا. ممنون. تهران اعلام کرده با درخواست لبنان در مورد پرواز هواپیماهاش به ایران موافقت نمی‌کنه، چون پروازهای بین دو کشور باید دو طرفه باشه. سازمان هواپیمایی کشوری ایران در بیانیه گفته مدیران فرودگاه بیروت و سازمان هواپیمایی کشوری لبنان مجوز پرواز شرکت هواپیمای ماهان برای روز پنجشنبه و جمعه رو لغو کردند. مقامات هوانوردی لبنان اما میگن مجوز پروازهای ایرانی لغو نشدن و صرفاً به صورت موقت مشمول برنامه‌ریزی مجدد این پروازها به 4 روز بعد شدند. بعد از لغو 2 پرواز هواپیمای ماهان به فرودگاه بیروت، هواداران حزب الله در لبنان راههای منتهی به این فرودگاه رو مسدود کردن. این اقدامات بعد از این اتفاق افتاد که اسرائیل، ایران و حزب الله رو متهم به سوء استفاده از فرودگاه بیروت برای قاچاق پول و اسلحه از طریق پروازهای غیر نظامی کرد. مجتبی امانی، سفیر ایران در لبنان، گفته پیگیری‌ها در زمینه لغو پروازها انجام شده. لبنان الان تقاضای هواپیمایی رو کرده که بیاد و در واقع جایگزین هواپیمای ایرانی بشه. ما به طور عموم از برقراری پروازهای خطوط لبنانی به ایران استقبال میکنیم، کار بسیار خوبی هست، ولی نه به این شکل که پرواز ایرانی لغو بشه و به جای اون پرواز لبنانی گذاشته بشه. حتما با تقاضای دولت لبنان برای این موضوع موافقت خواهد شد، به شرطی که در مقابل هم اونها این مانع‌گذاری ها رو راجع به پروازهای ایرانی نداشته باشن. مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ماست. آقای فرهمند، به نظر نمیرسه که یک موضوع فنی و اداری بوده باشه این لغو پروازها، یک رویکرد جدید در بیروت، اینطور نیست؟ کاملا درسته و اساسا موضوع این بوده که اسرائیل از طریق آمریکا به واسطه‌گری دولت آمریکا به دولت لبنان هشدار داده که هواپیمای ماهان نباید از تهران به بیروت پرواز بکنه و گفتن که این هواپیما حامل پول برای حزب الله لبنانه و بعد به این ترتیب وزیر ترابری لبنان با موافقت نخست وزیر این کشور اعلام کرده که اجازه ندند به اینکه هواپیمای ماهان از تهران بیاد به بیروت و بعد مسافران ماهان در تهران در اونجا سرگردان شدن. از این سو لبنان هم که هواپیمای خودش از هواپیمای شرق الاوسط یا خاورمیانه که هواپیمای دولتی لبنانه خواست بفرسته که بره اون مسافران رو برگردونه، ایران موافقت نکرد به عنوان اقدام متقابل و این ماجرای رقم خورد که می‌بینید و تظاهراتی که در لبنان شد. و این صحنه تظاهرات برای من جالبیش از این جهته که
ما برای اولین بار می‌بینیم که حزب الله لبنان یا هواداران حزب الله لبنان دارن میان در مقابل فرودگاهی تظاهرات میکنن که قبلا خودشون توش حرف اول رو میزدن. زمانی که حزب الله از ضربه خورد از اسرائیل و کشته شدن سید حسن نصرالله و رهبران ارشدش و از ضرباتی که خاطر داریم همین مدت زیادی ازش نگذشته، این ضربات رو حزب الله خورد و بعد هم با اسرائیل آتش بس رو قبول کرد. سوالی که مطرح شد این بود که حالا موقعیت حزب الله در لبنان چقدر کاهش خواهد یافت. خب این یکی از در واقع نخستین نمونه‌ها و محک‌های برای اینکه بسنجیم میزان نفوذ حزب الله و قدرتش در لبنان چقدر کاهش پیدا کرده. فرودگاه بیروت به طور مشخص در حوزه نفوذ و قلمرو قدرت حزب الله بود و با ایران هم با استفاده از همین راند انحصار پروازهای میان ایران و لبنان رو داشت. یعنی سالیان سال هیچ وقت هواپیماهای لبنانی یا هیچ خط هوایی دیگری نمیتونستند میان ایران و لبنان پرواز داشته باشند و فقط در انحصار ایران بود که ایران ایر معمولا پرواز داشت و بعد ماهان احتمالاً گاهی هم آسمان پرواز داشت، ولی معمولا بیشترش ایران ایر و ماهان بود. البته پروازهای زیادی هم میان ایران و لبنان برقرار نبود. تقریبا فکر کنم هفته 2 پرواز بود. در این مواقع مانند نزدیک عید نوروز اینها میشد مثلا 3 پرواز. زیاد پرواز میان ایران و لبنان نبود و اون هم در انحصار ایران بود. و حالا لبنان برعکس کرده کار رو. لبنان میخواد که این انحصار رو داشته باشه. میخواد پروازهای میان لبنان و ایران تنها در انحصار هواپیمای شرق الاوسط باشه و بعد از دست حزب الله هم کاری بیش از این ساخته نیست که هوادارانش بیان و تظاهرات کنن جلوی فرودگاه. 2 خط دیگه هم بودن مثل قشمیر و معراج که پروازهایی داشتن به بیروت. آقای فرهمنی، این کریدور هوایی بسیار برای به خصوص سپاه پاسداران مهم هست، چون مرز زمینی که ایران با لبنان نداره، الان هم که سوریه رو از دست دادن. اگر واقعا این کریدور هوایی رو از دست بدن، چقدر امکان رسوندن امکانات و تسلیحات برای حزب الله دشوار خواهد شد برای ایران؟ خب خیلی اندک خواهد بود امکانات ایران برای کمک رسوندن به حزب الله. راه هوایی که بسته میشه، ایران قبلا خط اصلیش از طریق سوریه به لبنان بود. میان سوریه و لبنان یک کانالی در واقع در مرز زمینی یک دروازه‌ای بود که بین لبنانی‌ها معروف بود به خط عسکری یا خط نظامی، به این دلیل که از دیرباز اونجا هر خودروهای مربوط به سوریه یا حزب الله میتونستن از اونجا بدون تفتیش و بدون توقف از اون خط بین 2 مرز سوریه و لبنان حرکت بکنند و مرزبانی لبنان هم زیر نفوذ حزب الله بود. حالا اون خط عسکری در واقع محور اصلی مواصلاتی میان ایران و حزب الله بود که اون الان خب طبیعتاً کاملا از میان رفته. فرودگاه که نقطه جای مهمی بود برای ایران اون از دست رفته. هواپیماهای ایرانی میتونستن برن در فرودگاه بیروت، به حال هر چیزی میخواستن میتونستن ببرن بیارن، چه افراد چه به احتمالاً سلاح یا هر چیز دیگری. راه دریا باقی مونده که خب راه دریا دیگه به این راحتی هوا و زمین نیستش، باید از راههای به اصطلاح نامتعارف وارد بشن که بعید میدونم که اون هم امکان پذیر باشه. حزب الله به ناچار خواهد شد که به میزان زیادی متکی به خود بشه از این به بعد در اداره امورش و توان تسلیحاتیش هم خب از این سو کاهش پیدا خواهد کرد. ممنونم از شما. مرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو کمی دیرتر میتونید روی یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید. تا دوشنبه و برنامه بعدی، بدرود.